سلام بینندگان گرامی، امروز پنجشنبه 5 نوامبر است و ساعت به وقت شهر پراگ رسیده. حالا فرصتی نشر سرخطی خبرها فرا رسید. من عبدالله اشرف هستم و در چند دقیقه دیگر آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان را که تا این لحظه دسترسی ما شد منظور شما میکنم. با ادامه شمارش رأی مردم در انتخابات پرزیدنتی امریکا، تنش در سراسر این کشور بالا میگیرد. با وجود سپری شدن 24 ساعت از پایان رأیدهی هنوز نتیجه ها را اعلان نکردند. جو بایدن نامزد حزب دموکرات بنابر نظرسنجی و پیشبینی ها نظر بر رئیس جمهور دونالد ترامپ رأی بیشتر به دست آورده است و ممکن است در انتخابات پیروز شود. تخمین می شود که او در ایالات های میچیگان و ویسکانسین غالب آمده است. با ادامه گزارش ها شمارش آرا در ایالت‌های اریزونا، جورجیا، پنسیلوانیا و نوادا تخمین می‌رود که جو بایدن 253 رأی هیئت انتخاباتی را به دست آورده است و دونالد ترامپ 214 رأی هیئت‌های انتخاباتی را دارد. برای رئیس جمهور شدن یکی از نامزدها باید 270 رأی هیئت انتخاباتی را به دست آورد. در صورت پیروزی جو بایدن در اریزونا و نوادا ممکن است او همان 270 رأی ضروری را به دست بیاورد و رئیس جمهوری آمریکا شود. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا ادعا کرد که در جریان رأی‌دهی و شمارش آرا قانون شکنی‌های بزرگی بوده است ولی دلیل نآورد. جمهوری خواهان در چند ایالت به دادگاه شکایت بردند و بعضی از طرفداران ترامپ در مرکزهای رأی‌دهی در دیترویت و فینیکس جمع آمدند. این زمان هزاران نفر در شهرهای آمریکا به خیابان‌ها برآمده بر ضد دونالد ترامپ اعتراض کردند. مقامات وزارت امور داخلی تاجیکستان مناقشه شب گذشته در شهر خاروغ را شرح دادند. وزارت کارهای داخله گروهی از جوانان را به آن متهم کرد که مانع کار کارمندان پلیس شدند، اما برخی ساکنان گفتند که ماموران میلیسا بیهوده تیرپرانی کردند. دفتر مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که حادثه ساعت‌های 21 نوامبر در محله خاروغی بالا رخ داده است. به گفته مقامات میلیسا، ساکن این شهر سینا زیکیلا بیکوف در دیدبانگاه بازرسی دولتی اتومبیلی واقع در دهه بدرود شغنان به طلبات کارمندان میلیسا اطاعت نکرده با ماشینش به سمت شهر خاروغ فرار کرده است. هنگام پیگیری این خودرو گروهی 15 نفره جوانان محله خاروغ بالا به کار کارمندان پلیس مانع شده مقاومت نشان دادند. وزارت میگوید با مقصد پراکندن نمودن ازدحام جوانان از طرف کارمندان حفظ حقوق به طرف هوا تیر پرانده شده است. در همین حال برخی از ساکنان شهر خاروغ در شبکه‌های اجتماعی نوشتند که کارمندان حفظ حقوق در جایهای اهالی نشین به یگان اساس تیرپرانی کردند. ساکنان اتهام خلل رسانی به کار میلیسا را رد کردند. اجرا کننده وظیفه پرزیدنت و سروزیر قرقیزستان صادر جباروف در قرقیزستان خبر داد که برای جمع آوری مبلغ و پرداخت قرض دولتی این کشور از چین حساب مخصوص بانکی باز می شود. او 4 نوامبر در واخوری با ساکنان ولایت جلال آباد قرقیزستان در پاسخ به سوالها درباره قرض خارجی اظهار داشت که صاحبکاران و مهاجرانی که به من باور میکنند برای پرداخت قرض چین حساب مخصوص بانکی باز می شود. این مسئله در دوام 2-3 هفته حل می شود. ما شفافیت حسابات را تامین میکنیم افزود. این در حالی است که جباروف در صحبت با ساکنان ناحیه‌های دیگر قرقیزستان گفته بود منبع‌های داخلی این کشور برای پرداخت قرض خارجی بسنده هستند. جمع آوری مبلغ برای پرداخت قرض دولتی قرقیزستان از چین را وکیل پارلمان قرقیزستان آینورا آلتیبویوا پیشنهاد کرده بود. با اطلاع رسمی قرض خارجی قرقیزستان 4 میلیارد و 169 میلیون دلار ایالات متحده آمریکا را تشکیل می‌دهد. از این مقدار قرض خارجی 1 میلیارد و 776 میلیون دلار از چین است. ضمناً تقریبا نصف از قرض 3 میلیارد دلاری خارجی تاجیکستان هم از چین میباشد. جانب‌های درگیر در آذربایجان و ارمنستان روز 4 نوامبر درباره درگیری‌های نو در منطقه جدایی طلب قره‌باغ کوهی خبر داده هر طرف ادعا کرد که در جنگ دست بالا می شود. در پی 6 هفته درگیری‌های نو در منطقه که 13 سال پیش هم شاهد اختلاف‌های مسلحانه و مرگ هزاران نفر شده است، روسیه گفت که باید راه‌های ختم درگیری‌ها و وادار کردن جانب‌ها اندیشیده شود. جانب ارمنستان روز 4 نوامبر ادعا کرد که در یک حمله آذربایجانی ها برای تحت نظارت گرفتن شهر استراتژی شوش
در راه به پایتخت استپاناکرت توانست پیروزی به دست آورد. ولی وزارت دفاع آذربایجان در باکو گفت که جنگ ها با شدت مختلف در چند شهری منطقه اطراف قره‌باغ کوهی از جمله تیرتر، اقدم و مرتونی ادامه دارد. روز 3 نوامبر وزارت خارجه ارمنستان نیروهای آذربایجان را در آن متهم کرد که مؤسسه های بهداشتی و ملکی را هدف قرار می دهد. جانب آذربایجان این اتهام را رد کرده گفت که مخصوص ضد افراد ملکی آتش نمی‌کشاید. مقامات ترکیه شبکه‌های اجتماعی معروف از قبیل فیسبوک، اینستاگرام، توییتر و یوتیوب و چند دیگر را به دلیل سری وقت معین نکردن نماینده محلی خود در ترکیه جریمه بستند. هر کدام از این شبکه‌ها نزدیک 1 میلیون یورویی جریمه شدند. تابستان سال جاری پارلمان ترکیه با قبول قانون نظارت از بالای شبکه‌های اجتماعی را سخت‌تر کرد. بنابر قانون قبول شده اگر اودیتوری شبکه در ترکیه روزانه از 1 میلیون کاربر بیشتر باشد، پس شبکه باید در این کشور نمایندگی باز کند و هم نمایندگی شبکه را شهروندی ترکیه بر دوش داشته باشد. اجرا نکردن این امر جریمه و کاهش سرعت اینترنت را در پی دارد. شرکت فیسبوک پیشتر گفته بود که تصمیم ندارد امر انکره را اجرا کند. حامیان حقوق نیز پیشتر از این قانون ترکیه را تنقید کرده بودند. سازمان خبرنگاران بدون مرز گفته بود که قانون مذکور پاسخ پرزیدنت ترکیه رجب طیب اردوغان به تنقیدهایش در شبکه‌های اجتماعی است. در مسابقه قهرمانی جهان اوید به سامبو که روزهای 5 و 9 نوامبر در شهر نوی سد سربستان برگزار می شود، اشتراک 4 ورزشگر تاجیک در نظر است. در این باره محمود عبداللهیف دبیر کل فدراسیون سامبو تاجیکستان امروز 5 نوامبر به رادیو آزادی خبر داد. او گفت که فدراسیون بین‌المللی سامبو قهرمانی جهان میان بزرگسالان را همراه با قهرمانی جهان میان جوانان برگزار خواهد کرد. ضمناً قهرمانی جهان اوید به سامبو 2020 میانی بزرگسالان باید در شهر اشخاباد برگزار میشد، ولی به علت پاندمی کرونا ویروس فدراسیون سامبو ترکمنستان مجبور شد که از دایر کردن مسابقه در سال روان دست بکشد. با اطلاع محمود عبداللهیف تاجیکستان را در مسابقه قهرمانی جهان میانی بزرگسالان 3 پهلوانی معروف اکمل‌الدین کریموف در وزن تا 57 کیلو، خوشقدم خسروف در وزن تا 62 کیلو و کامرانشاه استوپریان در وزن تا 90 کیلو نمایندگی خواهند کرد. اینچنین برای شرکت در سبقت جوانان اشتراکی حمید جان عبدالشکوروف در مسابقه در سربیا در نظر است. بنابر پاندمی کرونا ویروس بسیاری از سبقت‌ها در جهان قطع شدند و این از نخستین سبقت‌هایی است که ورزشکاران تاجیک در آن شرکت می‌ورزند. بیننده ارجمند، ما هر لحظه خبر و حادثه‌های تاجیکستان و جهان را پیگیری می‌کنیم. در برنامه اخبار شما را با آخرین تحولات تاجیکستان و جهان آشنا می‌سازیم. برنامه اخبار آزادی ساعت 5 به وقت دوشنبه در کانال آزادی ویدیو و سامانه رادیو آزادی www.azadi.org مستقیم نشر می‌شود و ثبتش را هم می‌توانید آنجا ببینید. تا کمتر از 3 ساعت دیگر ما را در پخش زنده در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب و هم صفحه‌های رادیو آزادی در فیسبوک و کلاسیکی همراهی کنید.